آیا در این زمانی که در علوم غریبه سپری کردید یا در این راه گام برداشتید از مهر طاعت چیزی شنیدید؟ اگر نشنیدید و اگر شنیدید، با من در مهمترین مسئله بحث استخدامات و همچنین حالا چیزی که به اون تسخیرات میگن یا دعوات همراه باشید تا این مطلب رو برای شما باز بکنم. مطمئناً اینجور مطالب رو برای شما هر جایی به صورت رایگان آموزش نمیدن، اما بنده امروز تصمیم دارم در این درس برای شما جوانب اون رو بررسی بکنم و این رو برای شما آموزش بدم. پس در مهمترین قسمت مطلب استخدامات یعنی مهر طاعت با من همراه باشید تا این مطلب رو به درستی انشالله یاد بگیرید و از واقعیت رو با خبر بشید. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما باشندگان، همراهان، دانش آموزان کانال، امیدوارم در هر کجایی که هستید به دور از کجی و کاستی همراه و تندرستی باشید، چه در کنار خانواده چه دور از خانواده، در هر کجای گیتی. امیدوارم سایه بزرگترهاتون بالا سرتون مستدام باشه. اون عزیزانی هم که بزرگترهاشون از دست دادند روحشون در نور و آرامش باشه و براشون دعا میکنیم. و همواره یک مطلب رو یادتون باشه، چه عزیز از دست داده اید چه بزرگترهاتون سایه‌شون بالا سرتونه، به اونها خدمت بکنید، حتی اگر در بین شما نیستند برای اونها دعا بکنید و مطمئن باشید دریچه‌های خیر خداوند به روتون هر چه سریعتر باز میشه و از این مطلب غافل نشید عزیزان. و سرلوحی باشید برای کوچکترها. قبل از شروع درس پوزش میخوام به جد و به صورت گسترده از همه عزیزانی که در این مدتی که بنده کسالت داشتم و حالا عزیزانی که الان خصوص سفارشی داشتند و اضطرار بود در کارشون، من پوزش میخوام. در این کسالت ناخواسته نبودم خدمتشون و پوزش من رو پذیرا باشین. انشالله در خدمت این عزیزان خواهم بود. و در مورد بسته راه میانبور انشالله سعی میکنیم که امشب کار این بسته رو تمام بکنیم. از فردا اختیار برادران و عزیزان و خواهران و دانش آموزان باشه، علل خصوص اونهایی که از قبل ثبت نام کرده بودن. عزیزان دوستان، شاید در علوم غریبه همون جور که من قبلا هم توضیح دادم و باز هم اون رو یادآوری میکنم، در یک پرنده رو اگر شما فرض بکنید، در این پرنده خب 2 بال وجود داره که یکی از اون بالها رو من عرض کردم که بحث رابطه و ارتباط با عوالم هست. یکی از اونها هم نجومه و نجوم مقدمه بر همه اینها که شما به نجوم رو بدونید. در این بحث رابطه با عوالم خب مهمترین چیزی که به گوش همه رسیده و همه اون رو میشناسن بحث چله نشینی، ریاضات و همچنین در خودنگری و اصطلاحاً عزلت. حالا کاری با آنها نداریم، سبک‌های مختلفی هست، بحث تسخیرات، بحث دعوات، بحث استخدامات و همه اینها بالاخره منجر می شود با رابطه با عوالم، که البته من عرض کردم در اون برنامه گذشته که شما فقط بحث تسخیرات ندارید، از طریق‌های دیگه هم میتونید به این اصطلاحاً کار دست پیدا بکنید که شما برنامه گذشته رو برید ببینید چگونه بدون چله نشینی بتونیم با عوالم ارتباط داشته باشیم، در اونجا توضیح دادم. اما بحث این که شما با چله نشینی بتونید این کار رو انجام بدید و ارتباط بگیرید، یکی از اصطلاحاً فاکتورهای حالا قدیمی یا مهم هست. از قدیم من بیشتر بر روی بحث چله نشینی، بر روی بحث ریاضات، بر روی بحث عزلت در بیابان‌ها و اینها تأکید می شده. حالا عرض کردم فقط به این ختم نمیشه، منتها مهمترینش همینه، روال عمومیش همین هست که شما از این طریق بتونید برید و ارتباط بگیرید. در قسمت‌های اصطلاحاً مختلف چله نشینی ما فاکتورهای متفاوتی رو داریم، متنوعی هستند که چه و چه و چه و چه. یکی از اونها که مهمترین قسمت هست که یعنی ترمینال نهایی هست، بحث عقد قرارداده.
یعنی شما میرید چله نشینی بکنید که به یک قراردادی برسید. میرید مثل این میمونه که شما در بازار مثلا بازاریابی میکنید، یا مثلا جنس هاتون رو میرید به این و اون نشون میدید، این طرف میرید اون طرف میرید. برای چی؟ برای اینکه بتونید به یک قراردادی برسید و از روی چیزی حاصل بکنید، وگرنه بیکار که نیستید. این ور بود و اون ور بود و این ور برو این ور نرو، اونجا زنگ بزن اینجا زنگ بزن. نهایت کار این هست که شما به یک نتیجه برسید، و نتیجه هم چه در عالم الان و چه در اون طرف عوالم نتیجتاً عقد قرارداده که شما با این عقد قرارداد میتونید یک رابطه ای رو ایجاد بکنید، رابطه داد و گرفتی، که یه چیزی رو میدید یه چیز رو هم میگیرید. و اما این رابطه داد و گرفتی نیاز به یک سری ملزومات داره. چه ملزوماتی باید در این وسط باشه؟ خب مثل این که الان شما مثلا برفرض میخواد برید با یک شرکتی قراردادی ببندید، یک آیین نامه دارید، اون شرکت آیین نامه داره، یا اون کنترکت یا اون قرارداد یک سری بندها داره و شما باید این بندها رو ببینید، اون بندها رو بخونید. در اونایی که حالا بازار آزاد کار کردن یا شرکت داشتن و اینها میدونن در این قرارداد یه سری چیزها هست که باید در اونجا بندها رو بخونید و در نهایتی که بند رو خوندید میرسید به چی؟ به امضای قرارداد و توافق. در چله نشینی هم انتهاش همینه. شما باید بندهای توافق طرفین رو ببینید. خب با اینها کاری ندارم، من امروز بحثم بندهای توافق و اونجا هست چه نیست کاری ندارم. بعد این که شما این بندها رو دیدید، صحبتاتون رو کردید و حالا اون چی میگه شما چی میگید، که اون هم اصلا مبحث مهمترین قسمت هست، چون اگر شما در اینجا اشتباه بکنید دیگه برای همیشه اون مبحث از دست شما عزیزان خارج میشه و دیگه نمیتونید در اون مبحث دیگه اون کاری که در گذشته بوده رو باز برید دوباره. بعضی ها میگن آقا مثلا ما فلان نیرو رو برای همیشه پس زدیم یا رفت یا خرابکاری کردیم. چی؟ من همیشه بهشون میگم این برای آخرین بارتونه، مگر اینکه اتفاق نادری بیفته، وگرنه به این معمولیات دیگه نمیتونید به اون مثلا آسانی که شما در گذشته اومدید اون جریان برای شما اتفاق افتاد دیگه همچین چیزی اصطلاحاً نمیشود، چون عالم ماورا رابطش با ما اون چیزی نیست که شما با انسانها رابطه دارید. و اما قسمت مهم که شما در اون توافق میرسید بهش همین چی هست؟ همین امضای قرارداد. امضای قرارداد شما معمولاً 3 تا بخش داره که مهمترینش مهر طاعت شماست. حالا من در ادامه برای مهر طاعت صحبت میکنم، اون 2 بخش دیگهش رو هم اصلا لزومی نداره اینجا ما در مورد صحبت بکنیم. عزیزان تا اینجا رسیدیم، اگر ببینید این کانال براتون ارزشمند هست یا براتون اندوخته‌ای داره و چیزی رو در دسترستون قرار میده، برای اینکه هم به کانال کمکی کرده باشید، هم بالاخره ما هم یه انرژی بگیریم و به ادامه راه کانال کمکی بکنید، الگوریتم هم این کانال رو به دیگران نشون بده، زحمت بکشید. مخصوصا عزیزانی که تازه اومدن و نمیدونن 2 یا چند کامنت انگلیسی برای ما بگذارن، سپاسگزارم و گزینه لایک رو حتما بزنید. عزیزانی هم که عضو یا سابسکرایب نکردن خوشحال میشیم به جمع ما بپیوندن و سابسکرایب بکنن حتما. عزیزان، چه عزیزانی که از گذشته سابسکرایب کردن چه جدیدها، حتما این زنگوله رو بزنید و بگذارید روی همه. به محض اینکه ما برنامه رو گذاشتیم سریعتر میتونید بیاد و هم حمایت بفرمایید، هم از برنامه اصطلاحاً چیزی رو انشالله بتونید یاد بگیرید. میتونید این برنامه رو از طریق تلگرام، واتساپ و از طریق لینک شیر که به این صورت هست به دیگران شیر بکنید. عزیزانی هم که در خارج هستن و استطاعت دارن برای اینکه این کانال هیچ گونه اسپانسری نداره، میتونن از طریق گزینه‌ای که به این شکل هست سوپر تانکس کانال رو هر چند کم کمک بسیار بزرگی بکنن. سپاسگزارم از همراهی و فهم و درک شما گرامیانی که همراه ما هستید. خب میرسیم به مهر طاعت. پس عرض کردم که در اون قسمت انتهایی ما 3 بخش داریم، 2 بخشش رو کار نداریم، یه بخشش میخوره به مهر طاعت که مهمترین قسمت شما و اوست.
مهر طاعت باید شامل چه چیزهایی باشه؟ عزیزان خیلی از جاها من دیدم طرف میگه من مهر طاعت دارم، اما مهر طاعت همیشه اون چیزی نیست که خیلی ها فکر میکنن. مهر طاعت، من اینجا این صورت بنویسم که عزیزان بهتره. مهر طاعت همیشه نشان نیست. خیلی ها فکر میکنن که چون مهر طاعت مثلا طرف گفته مهر طاعت، من حتما باید یه چیز انقدی دست مثلا اون موجود باشه به ما بده. نه، همیشه به این صورت نیست. مهر طاعت همیشه مهری نیست که شما روش ببینید انواع اقسام چیزها رو نوشته. ممکن هست مهر طاعت یک تکه مثلا پارچه باشد، ممکن هست مهر طاعت بسته به اصطلاحاً انرژی که اون موجود داره یک تکه فلز باشد. همون جور که شاید در داستانهای رادیو ماورا برای شما یکی از داستانهای بسیار بسیار مهمه، یکی از عزیزانی که در علوم غریبه هنوز هم در استان خراسان برای خودش یک قدرت خاصی داره براتون تعریف بکنم، که به اون زمانی که میان اتفاق میفته تیکه فلز بهش میده، دیگه فلز آهن، و بعد هم یک آقای معممی از قم میاد سرش رو کلاه میذاره و این آهن رو میگیره، چون این آقا سنش کم بوده و حالا بماند در اون قسمت براتون داستانش رو میگم. پس فقط این نیست، ممکنه یه تیکه فلز باشه، ممکنه مو باشد، فرق نداره، ممکنه تیکه مو به شما بده، بگه آقا این بین من و شما این مهر طاعت من است. برعکس این که همه فکر میکنن این مهر باید یه مهری باشه که در اکثر اوقات عزیزان، در اکثر اوقات ممکنه یه تیکه سنگ یا یه تیکه جواهر یا یه تیکه چیزی روش نقشی داشته باشه به شما بدن، ولی همیشه اینجوری نیست. ممکن هست برای شما بگوید که مهر طاعت از مثلا خاتم شما می باشد، مثلا به شما بگه خاتمت رو بگذار که من بر روی او طاعتم رو بخونم، بر روی او عهدم رو با شما بخونم، و بعد میگوید اون موجود بعد به شما میگه مثلا این خاتم رو در مثلا فلان انگشت کن و بعد مثلا چند بار بچرخان، به کدام سمت بچرخان یا چه چیزی بخوان، حین این چه چیزی باید بخونی، چه چیزی در دستت کردی، باید چه کاری انجام بدی. اینها همه جز ملزومات مهر طاعته. پس مهر طاعت فقط این نیست، اما این ملزوماتی که مهر طاعت الان براتون گفتم چند تا چیز داره. یک، نحوه انجام مهر. نحوه انجام مهر یعنی چی؟ یعنی مهر رو شما چه کار کن. الان بهتون توضیح دادم، مثلا انگشتر رو به شما میده، میگه مثلا در فلان دست کن. بعد یکی دیگر از مهمترین قسمت هایی که مهر طاعت داره نحوه نگهداری اونه. معمولا مهر طاعت رو بعضی از موجودات میگن حتما باید در یک کیسه در یک جایی بذارید و فلان طلسم رو در سرش بذارید تا زمانی که شما با اون بتونید دستیابی، مثلا بخواید دستیابی پیدا کنید، برید بردارید دور از چشم. سومین چیز که در مهر طاعت بسیار بسیار مهمه، نحوه ارتباط با مهره از طریق مهره. ممکن هست مثلا به شما یه ذره بخور بدن، یه چیزی مثل مو بدن، یه تیکه پارچه بدن که هر سری ذرهشو بسوزون. از طریق اون چگونه باید اصطلاحاً از طریق مهر طاعت باید باشون ارتباط برقرار کنید. گاهی مهر طاعت ها عزائم دارند عزیزان، گاهی مهر طاعت ها عزائم دارند، نه این عزیمتی که شما میخوانید و اون موجود میاد، نه. زمانی که عزائم مهر طاعت رو به شما میدن، میگن مثلا این مهر طاعت برای شما این رو باید بخونید همراه با این مهر، مثلا مهر رو در دستون کنید یا در دستون بگیرید یا بذارید فلان جا و این عزائم رو بخونید. معمولا بعضی اوقات عزائم احضار بر مهر طاعت همون چیزیست که قبلا هم خوندید.
ولی بعضی موقع نه، از مهر طاعت رو عزائمش فرق میکنه و اون چیزی نیست که ما بین اصطلاحاً همه بوده و همه در دستورش دارن. این عزائم مهر طاعت شخصی است. چرا من بارها گفتم فلان دعوت رو وقتی انجام میدید اون موجود اومد، ازش بپرسید که برای از این به بعد چه کار کنم. اون موجود به شما حتی ممکن هست مثلا انگشتری هم نده بگه خاتمت رو بگذار، ولی از این به بعد شما باید این عزائم رو بر من بخوانید و در هنگام رفتن من هم عزائم اصطلاحاً اذن خروج چه هست، اذن خروج رو هم باید از او بپرسید. مهر طاعت معمولاً چیزایی که عزیزان شنیدن، من دیدم دیگه، مثلا طرف مقابل میگه بله مهر طاعت یه چیزیست به ما میدن و تموم میشه میره، یا استادش بهش گفته بله اومد این رو بگیر دیگه، از این به بعد مثلا این هست. شرایط مهر طاعت باید این چیزهایی که بهتون گفتم، یعنی شما در چله وقتی نشستید، حالا ممکنه خیلی از اینها بیشتر هم باشه، مثلا من بعد از این به شما میگه شما این مهر طاعت رو زمان عمل چیکار کن، مثلا یه انگشتری به شما میده یا یک سنگی به شما میده یا بخوری به شما میده، میگه وقتی من دارم عملی رو انجام میدم، مثلا مریضه میخواد برای شفاش، میگه مهر طاعت را در مثلا آب بنداز، مثلا روش رو فلان کار بند، یا مثلا میخواد جلب سحر، در دستورالعملش جلب سحر وجود داره، میگه اون رو بنداز داخل اون آب، سرش رو ببند و ما چیکار میکنیم برای شما مثلا این کار رو انجام. یا مثلا بر فرض مثال میگه آقا مهر طاعت بین من و شما این نگین و یک پارچه، موقعی که برای مریض میخوای اصطلاحاً کاری انجام بدی، از اون پارچه هم باید چیکار کنی؟ استفاده کنی، یا این انگشتر رو مثلا بندازی داخل آب، اون پارچه رو بکشی رو مریض و فلان کار رو انجام. اینها همه جزء عهد و طاعت هست، اینها ورای اون نیست عزیزان. خیلی ها فکر میکنن نه فقط یه تیکه، نه، شما ممکنه یه تیکه سنگ داشته باشید، برای اینکه جای سحر رو پیدا بکنید اون سنگ رو باید در دستتون بگیرید یا انگشتر رو بذارید در دستتون. اینا همه جزء مهر طاعته و مهر طاعت جدای از اون چیزی است که دیگران اشاره بهش میکنن، پس باید این رو کامل بدونید. یک مطلبی که خیلی خیلی مهمه و من دیدم که متاسفانه خیلی ها اون رو بازگو میکنن و سرش رو برملا میکنن، که برای من همیشه جای سوال بوده که چگونه اون شخص مورد نظر این رو میاد بازگو میکنه و آیا واقعیت داره. دوستان عبث و من ندیدم به صورت نادر مگر محال که شما وقتی مهر طاعت دارید مثلا مهر رو به دیگران نشون بدید و بازگو بکنید که بله فلان کس اومد و فلان چیز، حتی اگر به شما اجازه بازگو کردن یا نشان دادن اون مهر رو بده، نمیشه بگه که مثلا فلان موجود اومد و این رو به من اینجوری داد، به این صورت داد و فلان کرد و بهمان. این رو یادتون باشه عزیزان، معمولاً به این آسانی نیست، چون یکی از شروطی که در دادن مهر طاعت هست کتمان سر، کتمان حقیقت عزیزان. بسیار باید این رو مد نظرتون نگه دارید که اون فردی که میاد و یک حقیقتی رو داره در دلش یا یک کاری رو انجام داده، نباید اون رو بازگو بکنه و هر چیزی رو که شما فکر میکنید مثلا بیاد به صورت راحت به شما بگه بله 10 نفر اومدن این کار رو کردن، این کار اینم مهر طاعتشون به من گفت مثلا این کار رو انجام بده اون کار رو انجام بده. به این صورت نیست، مگر اونهایی که دستورات، حالا اون کتاب ها میبینید که دستوراتی در کتاب ها هست که اکثرا هم غلط هست و اکثرا هم چیزایی نیست که دیگران فکر میکنن. عزیزان دوستان، در مورد مهر طاعت سعی کردم توضیحاتی رو خیلی خلاصه وار برای شما بگم. شاید عزیزان خب خیلی ها اینها رو نشنیده بودن از اساتیدشون، شاید هم شنیدن و نحوه فاکتور بندی اون رو شاید خیلی ها نگفتن و شاید خیلی ها گفته باشن. در این حال سعی کردم در این برنامه به صورت کامل و به صورت مجمل و خلاصه وار
کل ابعاد مهر طاعت رو برای شما بگم. یک مطلبی هم که مونده، زمان مهر طاعت عزیزان، این رو هم یادم نره بهتون بگم. زمان مهر طاعت معمولا یا به صورت اصطلاحاً مادام العمریه، یا معمولا در بعضی اوقات هم مهر طاعت رو میگن تا زمانی برای شما این مهر اصطلاحاً ارزشمنده که مثلا شما فلان کارها رو انجام ندی، که معمولا در اکثر به اصطلاح دعوات و اینها شما به این مسئله بر میخورید و فرقی هم نمیکنه دوستان، شما در استخدامات باشید، در چله نشینی تسخیرات باشید و اینها، در همه اینها وقتی شما بخواید طاعتی رو ببندید، اون فرد مقابل، اون موجود مقابل باید به شما یک طاعتی رو بده. حالا در تسخیرات این مهر طاعت مقداری مسئلهش فرق میکنه، خطرناکتره، اما در دعوات به صورت دیگری هست. در این حال مهر طاعت الزام آوره و وقتی که مهر طاعت از طرف فردی یا موجودی بخواد شکسته بشه دردسر داره. این رو هم یادتون نره عزیزان. امیدوارم که مطالب رو براتون آموزنده باشه. کانال رو حمایت بکنید. باز هم پوزش میخوام از عزیزانی که در این مدت تقریبا 10 روز در انتظار بودن. امیدوارم که تنتون به ناز طبیبان نیازمند نباشه. سعی میکنم از امشب لایو های شبانه رو داشته باشیم و ما رو هم دعا بفرمایید، از دعای خیرتون محروم نکنید عزیزان. کانال رو حمایت بکنید. کانال به شدت به حمایت های شما نیاز داره. تا برنامه آینده و تا زمان دعا، دادار پایدار یار یاور شما گرامیان.